آقا رزیدوال استرس واقعا فهمیدید چیه؟ یکی توی یه جمله به نظرتون چیه؟ توی یه جمله. دیدین اینجا نگاه کنید. پروسه‌های مختلف که روی ماده انجام میدیم ممکنه که یه سری اون تنشایی که وارد ماده شده باقی بمونه و نتونه از سطح حرکت خارج بشه، به اون میگیم رزیدوال استرس. اصلا و چه بدی داره؟ لامینیشن مثلا اتفاق اصلا دیلامینیشن یا هر چیزی بهتر بمیرسه. تخریب سطح اتفاق میفته. عالی؟ تخریب سطح، دیلامینیشن، اکسوفیلیشن، اسمایی که گذاشته. یه چیز دیگه نمیشه ویونس شدن. همه چی به هم میریزه دیگه. حالا چجوری من بسنجمش؟ چیشو میخوام بسنجم؟ میزان تنشو. ها؟ 2 تا راه داره. یکی راهش هست هات درینگ، یکی ایکس ری. من توضیح میدم بقیه‌اشو بگم چیاشو بخون. دیریلینگ میاد دیریل میکنه روی سطح دیگه، دیریل میکنه 3 تا کانداکتور گذاشته، 3 تا چیزی گذاشته اونجا روی دیریل که میکنه. وقتی دیریل میکنه چه اتفاقی میفته؟ استرس آزاد میشن، ریلکس میشن. ویوی که یعنی میگم ویو، اون ویو اون موجی که آزاد میکنه، موجای مکانیکی رو اندازه‌گیری میکنه. هات دیریلینگ. بله دیگه این روش دقیقی اونقدر نیست، ولی چی؟ نه 100% DT. حالا روش NDT میخوایم. یعنی چی؟ نان دیستراکتیو. نان دیستراکتیو با ایکس ری این کارو میکنن. ایکس ری که میزنن، چون این چه تغییر افتاده؟ تو ساختارا تغییر افتاده. پس وقتی یه خط رد میشه ما تو ذهنمونه که یک اف ای از وسط رد شه. ولی اگه یکم تغییر باشه چه اتفاقی میفته؟ پیک های متفاوت میده و مثل رافنت هر کدوممون یه مؤلفه در آوردیم، یکی اسپیس در آورد، یکی ماکسیموم 1000 تا مؤلفه کشیدن بیرون. حالا چجوری از این بخونی؟ صفحه اول اومده نوشته هات درینگ پروز و کانز، advantages and disadvantages. 39. ببین هات درینگ نوشته کویک سیمپل، خب خیلی معلومه، میبری میزنه. بعد نوشته پورتیبل، یعنی چی؟ یعنی میتونی اینور اونور ببری، کاری نداره، یه چیز خیلی دستگاه ساده ایه. بعد نوشته دیپ هول درینگ فور تیک سکشن، خب خیلی خوبه. بعدش اومده گفته متاسفانه دیتاهاش اینترپریتیشنش سخته. راست میگه، چیه ویو مکانیکی ما نمیفهمیم. به قول تو دیریل میزنه، بعد تو بری جدا کنی اون نویز دیریل خودتو. اینترپریتیشن یا درک داده سخته. دیستراکتیو، مخربه. لیمیت استرین سنسیتیویتی، یعنی آقا تا یه جا هم میتونه رزولوشن داره، رزولوشنش هم بده. اینا رو همین الان واسه سوال پیش اومد، اینا رو تو حفظ کن دیگه، نیازی نیست حفظ کنی. وقتی ازت بپرسه تو یادت میاد. واقعا مخربه، فکر کن، چون داری از صفر شروع میکنی. ایکس ری ورساتایل یعنی چی؟ یعنی عالی. widely available، هم wide range of material، سیستمش پورتیبل یا حالا پورتابل به فارسیمون، و ماکرو میکرو RS رزیدوال استرس، ماکرو میکرو داشتیم. و در آخر میگه مشکلش اینه که ایکس ری دیفرکشن، بیسیک میجرمنت، لب بیس، یعنی شما نمیتونی بیاری توی اینداستریال. میری 2 صفحه بعدی یه تیبل زده، فقط به این دقت کن. یک کدوم نوشته که ایکس ری نان کانتکت، اون یکی کانتکته. چرا؟ هات دریلینگ دریل میکنه، کانتکت میکنه، اون یکی خب ایکس ری کاری نداره که، کانتکت نداره که، نوره، به قول معروف موجه. بقیه‌اش هیچ مهم نیست. برو صفحه بعدی. صفحه بعدی فقط قشنگه. با هول دریلینگ ببین متال، پلاستیک، سرامیک، ولی با ایکس ری شما پلیمر رو نمیتونی بکنی. جلوش هم نوشته فقط کریستال. پلیمر چیه؟ سمی کریستاله. گرفتی چی شد؟ همینقدر ساده. و بعد میری جلو، واسه همین دارم میگم فکر کن اصلا استادم نگفته. استاد گفته شما، میخوام اینو بگم، جدول رو برو ببین مهمترین قسمتایی که میتونیم حفظ کنیم. فکر کنم اصلا همه رو گفته، میشه حفظ کرد؟ نمیشه، بس ولش کن. تعارف ندارم، به خدا قسم منم اینجوری میبینم. اینو استاد فقط اون 2 تیکه اول خودم خط زدم روش. ولی یعنی میگم ببین تا کجا میتونی. گفتم همیشه کلی بگید، بعد وقت شد برو. نشسته یه بار من تو خوندیم همشو، اون موقع وقت شد بیا بریم تیبلایی که مونده. قسمت 3 هات دریلینگ ماکرو رو بهت میده، ایکس ری میکرو رو بهت میده. مهمترین قسمت. چرا؟ رزیدوال استرس، ماکرو استرس، میکروه. پس هات دریلینگ میتونه
اون هر جفتشو میده. یه اسم دیگه داره، اسمش هست خدمت شما بگم، حالا متدشه که بهش میگن استرین گیج میگن. گیج یا گواگ، اسم سختیه. استرین G A U G E، اسم همین روش هادرلین گیج انشالله. اون اسپانیاییشه. خب این همین کاری که گفتم، شکل رو ببینی میبینی drilling hole in strain gauge and in center we have this hole and hole is perform residual stress relax similarly that we saw talking about machining. درست گفتم خودم، چون آخه یه لحظه دیدم گفتم شاید نکنه گیج. دیدی یه بعضی چیزا رو کلمه‌ها رو نمیدونی پیش خودت همیشه میگیش. من تو اون موقعی. خب پس اینم از این بود. X-ray هم اومده بالا. Non-destructive method. Work on any crystalline material. Ceramic or metallic. Provided the diffraction peak. دو تا پیک میده. بعد میگه از قانون برگز لا استفاده میکنه که یک دیستانسی بین اتم پلینا رو میگیره. اصلا مهم نیست چی داره میگه. یادت باشه از یه قانون استفاده میکنن دیستانس نمیشه. و بعدش چیزی فقط یه کیس استادی گذاشته که ببین یه چیزی به نام کوسینوس آلفا گذاشته، یه چیزی به نام ایکس ری. فقط چشت خورده باشه که بدونی کوسینوس آلفا تو کجاست. گرفتی؟ یه کوسینوس آلفا گذاشته، یه فرمولی به نام آی ایکس گذاشته. مهم نیست اصلا ببینی چیه، فقط مهم اینه که آی ایکس دیدی، کوسینوس آلفا دیدی بگین. یه دونه مثال هم گذاشته که اومده ایکس ری از این ور زده، از این ور زده، از این ور زده، شکل کشیده، گفته ببین چقدر خوشگل دونه دونه استرس ها رو واسه ما در میاره. تموم. اوکی؟ سوالی که توی امتحان داده رو میخوام خدمتتون بپرسم یعنی بگین. پولیتو چه عکس زیبایی. سرفیس، همونطور که گفتم دو تا سوال اوپن اینجا میاد. پس شما دو تا سوال اوپن رو بگیرید که احتمالاً همینطور که گفتم. ببین سرفیس چیا ازش کلا باید یادمون باشه. یک آیدیل و چیه، یکی سرفیس و رافنس. فرقشون چیه؟ همینقدر کلی باید بدونی. چون یه سوالش اینجوریه. یا اینجا کلا چیه؟ رزیدوال استرس سه نوشو گفتم. حتما باید بدونی همین دوتا متد. تمام. واسه اوپن کوئسچن. ولی واسه ریز شدن چیزایی که گفتم اینجا یادت مونده خیلیاشو. گرفتی؟ ریز بخواد بده. بریم متریال. اگزمپلی که داده خدمتتون توی نوشته residual stress in crystalline material can be measured by 1. tensile testing 2. XRD 3. strain gauge 4. impact release energy measurement. گرفتید؟ صفحه هیچ جایی نیست. گوش بده سواله. Residual stress in crystalline material can be measured by 4 تا گزینه داده. جلوش نمیشه ترو فالس. 1 تنسایل تستینگ، تروه یا فالسه. آروم فقط ببین یه لحظه میخوام نشون ندید. چش راست میشه ترو. چش راستتون رو ببندید. راست خودت. هر کی میگه تروه چش راست رو ببنده. آقا میخوام یعنی کسی نگه که به هم چی نکنید. رزیدوال استرس رو گوش بده. رزیدوال استرس رو چی جوری میجر میکنی؟ با کدوم یکی از اینا؟ توی کریستال متریال. 1 تنسایل تستینگ. هر کی میگه تنسایل تستینگ نه، به هر کی میگه تنسایل چش راستشو ببنده. هر کی میگه هست. خب 2 ایکس آر دی. خب 3 استرنگیج متد. خب 4 ایمپکت ریلیز انرژی میجرمنت. شما کلا نبستی نه؟ خب ببین خب پس مشکل از یه چیز. الان درس الان چی بوده؟ درس الان چی بود؟ روش چی بوده؟ روش یکی دیریلینگ بود یکی XRD. دیریلینگ اسم دیگه چی بود؟ اینجا میگفتی فرانسوی، خوشگله. فرانسوی مگه نمیگفتی؟ گیج بود. ها؟ گیج و البته اینجا اسمش هم زده استرنگیج متد. من میترسم. نه شوخی می‌کنم. استرنگیج متد. ها؟ خیج شوخی می‌کنم. گیج. دومیش چی بود؟ XRD. گفتم X-ray XRD.
حتی گفتم کوسینوس آلفا که اینجا نوشته ایکس آر دی توی پرانتز کوسینوس آلفا. دو تا. چرا سخت میکنید واسه خودتون؟ شما اینجا دو نمره از دست دادید. بله این نه اوپن کد، این مولتیپله. دو نمره الکی. نه همه چی میشد حتی کریستالا فقط اینجا که داشتم واسط گفتم هول دریلینگ همه رو میده، اون کریستال، ولی باز مهم نیست. این سخت نمیخواسته کنه، این فقط میخواسته بابا یه کریستالین اس بنویسه. یا جلوی ایکس آر دی ننوشه ایکس ری، نوشه ایکس آر دی سینوس 2. این شکل رو فکر کنم شما این چه اسمیه؟ این فقط میخواد اذیتت کنه. بابا بزن اینو، بزن، اصلا شوخی. گزینه‌هاش یه بار دیگه می‌کنه. تنسایل تستینگ. تنسایل تستینگ چه تستیه؟ تنسایله. اصلا تنسایل 2 ایکس آر دی توی گیومه سین 2 این با کوسینوس آلفا توی گیومه گذاشته. اصلا یادش ایکس آر دی یعنی چی؟ ایکس ری. خود همین جایی گفتم، اصلا خودت میخونی نمیشه ایکس آر دی. 2 استرین گیج متد. دی ایمپکت ریلیز انرژی میجرمنت. آقا این ساده ترین سوالیه که میتونه یکی بهت بده. چی؟ استرنگیج دیگه. استرنگیج و ایکس آر دی. سوال سخت نیست. نمیدونم میپیچونید یا داری شوخی میکنید؟ آره استرنگیج. داداش من چرا باید اسم کیشو؟ خب اصلا مهم نیست. برای الان فعلا یه چیزی اوکی گفته کریستال متریال. اوکی کدومشون برای کریستال متریال نبود؟ همشون واسه، یعنی همشون واسه یعنی شما حتی اگه هم شک داشتی چیکار باید میکردی؟ نه همه رو نه، اینجوری نمیتونه که. اون گوبره، گربه نیست. خب ولی چیه؟ استرنگیج رو دیگه میرسه واسه همه متریاله میذاری. اینجا من دارم میپرسم بابا یه چشمک یکی همه رو زد یکی نزد. آقا بزن اذیت نکن، این سوال ساده شه شروع می‌کنم. خب این از این. و 3 کانتکت مکانیزم که این قسمت رو انشالله ارائه میکنیم. ساعت 5 میشه، تو یه ساعت هم دیگه بقیه‌شو رو انشالله. یعنی کانتکت مکانیزم و 2 تا فصل دیگه همش تو همه. خب پس یعنی میخوام بگم اوپن کوئسچناش بکنم، یه دونم اوپن کوئسچن داد. اجازه بده. جلوتره دیگه. ببین این 2 چی شد پس؟ رزیدوال استرس. راجع به چیا حرف زده شد اینجا؟ اگه یادتون باشه ایکس آر دی یادته با این استرنگیج. بعد تایپ 1 و 2 3 تا اینجا اوکیه؟ و 3 کانتکت مکانیزم. خب همه اینا رو گفتیم که چیشه؟ به اینجا برسیم. فهمیدیم سرفیس چیه، رافنس و ویوینس چیه، همه اینا رو فهمیدیم تا به اینجا برسیم. دوستان کانتکت مکانیزم یعنی مکانیزم تماس. 2 تا چیزی روی هم باشن، حرکت کنن، همه چی رو بذار از صفر. یه واژه‌ای هست به نام CLC توی برنامه‌نویسی. CLC رو که میزنن همه چی حذف میشه. وقتی CLC گفتیم یعنی این رمز بین ما. CLC یعنی همه، یعنی از صفر. چی؟ آفرین. همه چی رو میخوام جدیده. CLC رو بزن همه چی. فکر کن کل جهان فقط 2 تا چیزن که میخوان رو هم یا حرکت کنن، در کانتکتن. متال سرم هرچی. خب ما میخوایم اینا رو ببریم از دلش چی در بیاریم؟ فرمول رو خدمت شما بگم بریم جلو. اولین اتفاقی میفته 2 تا چیزی که رو همن در بیسیک ترین حالت. چه اتفاقی میفته در بیسیک ترین حالت؟ در بیسیک ترین حالت یه فشاری به هم وارد میکنن. قبول دارید؟ یه فشاری به هم، وقتی 2 تا این رو اینه داره، این فشار هی داره به این هی به بالا.
به هم دیگه هی دارن یه فشار وارد میکنن. تا اینجا اوکیه؟ ما برامون خیلی مهمه دو تا چیز. یک، این فشار بر سطح که بهش میگن تنش، تنشمون از چه جنسیه؟ و دو، چجوری دیستریبیوت شده، یعنی کجا، چه شکلی، کجا زیاده کجا کمه. تا اینجا اوکیه جان؟ آره آره. رکب خوردیم. خب اوکی. گرفتی چی شد؟ خب درس ما اینجا شروع میشه که میگه ما میخوایم بین دو تا سرفیس مکانیکال اینتراکشن، یعنی روی هم قرار بگیره و میخوایم اینو شروع کنیم به جلو بردن. قبل از هر چیزی میگه کلا مکانیسما ها دو نوعن، دو نوع کانتکت داریم. نمیتونی بگی دو تا وقتی رو همن، یا کانفورمال یا نان کانفورمال. یعنی چی؟ میخونم. ببین پس چی شد؟ همه چیو ول کردیم، فقط دو تا چیز رو همه. کانفورمال یعنی، ببینید انگلیسی میگم که کامل یادمون باشه کلید واژه. Contact in which the surfaces of two bodies mate یعنی چی؟ یعنی جفت شدن. Mate perfectly or at least nearly perfectly without deforming. یعنی خوشگل رو هم افتاده باشه. The contact generated in this case involve a large extent of the surface of the two bodies. یعنی زیباترین کلمه. این کیف من که اینجاست، کامل کل سطح داره پوشش میده. پرفکت مچ. نه دیفورم، نه هیچ. بهم میگن کانفورمال. خب کانفورمال رو فهمیدم، حس میکنم. نان کانفورمال چیه؟ مثال هایی که از کانفورمال فعلا زده رو من بعداً میگم که بریم نان کانفورمال بگیم بعد بریم. نان کانفورمال میشه یعنی کانتکتی که کوپلینگ بیتوین بادیز، پس دوباره کانتکت دارن، in dissimilar profiles with each other، یعنی میت دقیق مچ نیستن، باز نمیفهمیم. In this case when two bodies are brought into contact without deformation they will begin to touch a point or line. یعنی ببین یه جا مثل ترمز یه چیزی داره بهش میگن بریک دیگه. بریک خب میذاری بالا سر چرخ، وقتی نگرش میداره ببین کل این قسمت با کل این قسمت پلاستیک لاستیک رو هم خوشگل افتاده. اوکیه؟ به این میگن کانفورمال. چرا؟ از کجا فهمیدیم؟ از اینجا فهمیدیم که دوتا میت یعنی رو هم جفت و جور زیبا. ولی گاهی وقتا دوتا کره که از یه نقطه به هم وصل شدن، یا فکر کن یه چیز صفره، یه صفحه، یه خط روشه، یه صفحه، فقط در حد مثلا این دستمو اینجوری میذارم اندازه یه خط کانتکت، یا یه خط باشه یا یه پوینت باشه، یعنی پورشن کانتکتمون کم باشه. اینجا اوکیه؟ و دقیق مثل این مچ رو هم نیفتاده باشه، بهش میگن نان کانفورمال. خیلی ساده است، پیچیده‌اش نکنید. کانفورمال ببین اینجا، حالا مثالاش، مثال که واسه این که بفهمیم که واقعا یعنی چی، مثال کانفورمال اومده ساده ترین چیز رو به ما نمیدونم بیرینگ، شما یاتاقان میگید، یاتاقان یه چیزی هست، یک استوانه، یه چیزی دورش، ببین پرفکت ناحیه تماسش کجاست، اینا رو ول کن. یه چیزی این توی یه قسمت از یه استوانه است، استوانه دیگه، یه استوانه یه چیزی دورش گرفته سیکل، استوانه رو بریز دور، دقیقاً ناحیه تماس، یه چیزی اینجوری پرفکت رو هم افتادن، پرفکت، میگن کانفورمال. یا همینجا مثل چرخ یه قسمت گرفته. بریم نان کانفورمال تا بفهمیم چیه. نان کانفورمال دقیقاً دوباره مثل یاتاقانه، ولی یاتاقان‌های اینجوری، ببین چند تا دنده است، میبینی وقتی کنار هم حرکت میکنن پورشنی از اینا به هم میخوره و ثابت هم نیست، یعنی داره دفورمیشن، یعنی که گفتم دو نوعه، یا پوینت یا لاین. گرفتی چی شد؟ پس کانفورمال ثابت خوشگل، made perfectly. تمام گرفتید؟ اوکی اوکی اوکی. جان ما بگو میخوایم بریم دو تا چیز با هم
نه ببین کوت و اینا هیچی نداریم ما. دو تا جسم در تماس هم با هم. خب کامل هر دو تا جسم، یعنی نه اگه نه یکیشم اصلا کامل در مثلا همون میلر که گفتی یه دونه کامل در مهم نیست. فقط ناحیه تماس رو ببین. داریم فقط راجع به ناحیه تماس. فقط ناحیه تماس آیا پرفکت مچ یه قسمت وسیع یا فقط یه نقطه است و در حال حرکت و دنده. مثالاشو بخونید. مثالا رو خوب بخونید. کانفورمال چی میشه؟ اینجا مثال نوشته پیستون. پیستون هی یه چیز مستطیلی، یه چیز تو هم چفت پرفکت. خدمت شما بگم والو هست، خدمت شما بگم همین بیرینگ که گفتم هست. ولی میری اونور چی میخونی؟ اونور به شما میگه مثلا ریل. ریل ببین هی داره حرکت میکنه، یه نایه خط. ریل دوتا چیز اینجوری هم یه چیز داره از توش حرکت میکنه در حد یه لاین یا یک نقطه. پس شد کانفورمال، نان کانفورمال دوتاه، یا پوینت یا لاین. اینجا اوکیه؟ این کانتکت رو ما اول فهمیدیم چه شکلیه. خب حالا نوشته که non-conforming bodies is generally small in comparison with the size of entire body surface. همونطور که گفتم چیز کوچولویی رو در نظر میگه. Contract stress are خب حالا که کوچولوه، استرس highly concentration یعنی highly focus، یعنی به شدت شدید چی داره؟ تمرکز تنشون توه. چون یه نقطه، فکر کن دو تا چیز فقط روی یه نقطه دارن، فقط یه دونه نقطه دارن. اوکیه؟ خب و در اینجا به اینجا میرسیم، میگه حالا مهمترین فرض. پس ببین کانفورمال مثل چی؟ پیستون، مثل بیرینگ. نان کانفورمال چیه؟ یا پوینته، یعنی تو یه پوینته یا یه لاینه. اینجوری ببین نقطهشو یه نقطه، یا مثل اینجا نگاه کن یه چیزی اینجوری به هم هر از گاهی اینا به هم برخورد میکنن، دنده. اوکی. حالا دو تا مؤلفه داره، اسماله و های کانسنتریشن. یعنی چی؟ تمرکز تنش داره، یعنی چون خیلی جای کوچولویه تمرکز زیادی داره. ولی مهمترین قسمتش اینه، میگه زمانی که این دوتا چیز، ببین دوتا وقتی از یه نقطه به هم خوردن، اینجا استرسه. خب حواست باشه این سمتا جاهای دور از نقطه تماس. Every area far from the contact point. هر جایی که دور باشه از اینجا، خوب اینجا deform نمیشه، تغییر داده نمیشه، یعنی روش تاثیر همون آبه. بابا خیلی بحث مهمه. وقتی یه چیزی میندازه تو آب، این موجه تا یه جایی میره، تمام. این مهمترین اسامپشن نان کانفورمال است. تا که مهمترین فرضشونه. خب دیگه دقیقاً چون فقط یه نقطه داره و حالا شاید یکم، ولی دیگه بقیه جایی که پوینت باشه به مرور زمان به یک سیرکل، به یک دایره میرسه. پس یه نقطه به مرور زمان یه دایره میشه، ادامه دیگه نمیده. اگه خط باشه مستطیل. فهمیدی؟ کانتکته باز میشه. آقا اوکی؟ داریم از صفر میره. ما همه حرفاش اینجا زد. تمام. خب خوشگل اومده به زیبایی. رکتانگولار میشه چی؟ سیرکل. یعنی کلمه رو قراقاتی نکنی ها. خیلی خوشگل. پوینت میشه سیرکل. اون یکی حالا نمیدونم، صبر کن. یعنی چی نکن، یعنی واقعا اینجا خیلی یهو پیچیده‌اش میکنه. حالا میخوایم دیگه بریم سمت این. اصلا تا الان کانتکت مکانیزم صحبت کردیم. اوکیه؟ دو تا جسم روی همن، یا میتونه کانفورمال باشه یا نان کانفورمال. آقا کانفورمال رو بذار بره، چون فقط درس روی نان کانفورمال فوکوس میکنه. چرا رو نان کانفورمال؟ چون بیشتر چیزایی که ما سر کار داریم باهاش خیلی واسه ما مهم نیست آقا این اینجا افتاده باشه. ما واسه مهمه در حین حرکت، وقتی دنده میچرخه، وقتی یاتاگان داره میچرخه، هر چیزی که اینا با هم کانتکت های کوچیک زیاد دارن.
سرفس تمام کاری که داشتیم میکردیم و یه اجکتور بود هی میرفت اومد، در فاصله یک لاین یا یک لاین سیرکل تماس داشت. تماس ها برای ما مهمه و ساده تره. نان کانفورمال، دو نوع پوینت فلان. تمام، به اینجا میخوام برسم. این فکر کن این یک، میفهمید اینجا چیه به نظرتون؟ یعنی دو تا توپ این ناحیه به هم خوردن. این بزرگ نمایی اون ناحیه روی توپ A. A و B، این A، این ناحیه تماسشه. اوکیه؟ چی گفتیم؟ یه پوینت بوده رسیده به دایره و اینجاها چی خالیه؟ یه فورسی از بالایی. گفتم دو تا هم CLC، همه چیو ول کن، دو تا چیز رو همه، یه فورسی اینا به هم وارد میکنن. فورس رو اریا میاد میشه چی؟ تنش باعث میشه کرنش اتفاق بیفته، تنش باعث میشه دفرم اتفاق بیفته. تا اینجا اوکیه؟ این دفرم فقط تو این ناحیه اتفاق میفته، تو اینجاها اتفاق نمیفته. اسامپشن 1 یادت باشه. حالا 3 تا چیز داریم، اسما رو یادت باشه: نورمال، تانگنشال و مومنت. به فورس نمیگه فورس، این دوتا به هم یه فورسی دارن، اون فورس بالایی رو بهش میگه نورمال. اوکیه دوستان؟ یه چیز مومنت و اینا، یه چیزی هست که شیرتوره، کیو بهش میگن. ببین اسمشو تانگنتال. میشه اینو بزنی ببینید؟ من چون سر جلسه‌ش هم توم میگه تانگنتال، چون فکر کنم ایتالیایی اشتباهه. تانگنتال تانجنتال نیست، تانجنتیال فکر کنم. من بین تانگنتیال، چون میگن گنتیال، من میخوام صحیحش چیه. خب یعنی مماسی. خب آره، تانجنشال هی اینا میگن که چینی بود. تانجنشال، خب اصلا از تانجانت میاد فکر کنم، نمیدونم. تانجنشال خب که دقیقاً مماسی مهم. این پس نورمال از بالا میاد آقا، دو تا سطح به هم یه فشاری وارد میکنن. این فشار، این نیرو یه دونه نیرو نیست، 3 تاه. یکی نورماله، یکی مماسی داره بازه، یه چیز دیگه هست که فیزیکیه بهش میگن مومنتوم، گشتاور اسم درستش. مومنت کیو، ببین نه ان نورمال، کیو میشه تانجنشال. ببین مومنتون هم که امه، مومنت. اوکی؟ یک استاتیک کانتکت. اسامپشن ها رو دقیق یادت باشه. استاتیک کانتکت یعنی چی؟ یعنی حرکتی بینشون نیست، ثابت. وقتی حرکت بینشون نباشه شما میتونی کیو چیکارش کنی؟ صفرش کنی. مماسی نیست. اوکیه؟ فهمیدی از کجا شروع کردیم؟ که دو تا بودن رو هم فشار ایجاد می‌کردن، 3 تا فشارشو در آوردم. حالا میخوام اسامپشن هی بزنم. اسامپشن 1 استدی کانتکت، داینامیک نیست. چه اتفاقی میفته؟ دومی نوشته جفتشون تو الاستیک فیلدن. تا اینجا اوکیه؟ و دوباره اینجا همینو میگه که خب یعنی چی تو الاستیکن؟ اجازه بده این دوتا اسامپشن رو یادت باشه. الاستیک و کیو صفر چون استاتیکه. 2 تا استاتیک، 2 الاستیک. 2 تا اسامپشن. الاستیک فیلد اجازه بده. بگو نمیدونی. الاستیک فیلد ول کن. الاستیک فیلد اجازه بدیم جور. به این کسی که اینا رو داشته میبرده جلو هرتزیان بوده که از صفر شروع کرده و به این کانتکت مکانیک میگن مکانیک هرتزیان. تا اینجا اوکیه؟ که اومده راضی به اینم صحبت کرده. هرتز دیولپد متماتیک، بعدن گفته چی؟ نه هرتزیان تئوریشه، کسی که تئوریشو برده. Two perfectly elastic curves سب کن. In the starting assumption is that the bodies remain elastic. So they are subjected to extremely small deformation. In the case of non-conforming contact,
it is obvious that the bodies will touch each other in a very small region relative to entire surface. Under this assumption, the stress on the surface of the body are concentrated in the region of contact and decrease rapidly as الاستیکی که میگه یعنی نهایت این دوره و اینجاها نیست. تنش ما فقط تو یه نقطه کانسنتریت میکنه. اوکیه؟ دو تا کانسپت، دو تا اسامپشن. خب از اول کانفورمال نان کانفورمال، کانفورمال رو بذار کنار تو اینا. اولی اسامپشن چیه؟ استدیه. استدی یعنی چی؟ میگه استدی استیت، میگه استاتیک، ثابته. پس کیو رو صفر کرد. دو الاستیکه. یعنی چی؟ یعنی اون نیروی نرمال، فقط نرمال مونده دیگه. نرمال که باعث میشه دیفورم کنه اول، چون نان کانفورماله تو قسمت اسمال و کانسنتریشن زیادی داره و دو تو قسمت دیگه فقط تو اون تیکه زومه. خب نه مومنتوم اصلا مومنتوم یک نیروی هست، میخوام بگم بدونی مومنتوم ایجاد نمیکنه، نیرویی نیست که برآیند داشته باشه. فرق مومنتوم و نیرو رو شما بذار کنار، چون من الان باید فیزیکی بهت بگم. دو تا نیرو داریم، وقتی شما به این میزنی یه نیرو نیست، یه نیرو مومنتوم داری بهش میفرستی که باعث میشه یه قسمتی از ویه، اصلا یه چیز فیزیکیه. ولی دو تا نیرو شما داشته باش. ببین درس طرف شروع کرده اومده گفته سه نوع نیرو کلا هست، داره کانتکت رو از اول میاره. اوکی، اینو صفر کرد، اینم موند. فرض فیزیک اینو باید بدونی، این حساب کرده ما تو دبیرستان میدونیم که مومنتوم داره میگه از مومنتوم استفاده نمیشه هیچ وقت. مومنتوم که ناکن گردشیه، اصلا مومنتوم باعث نمیشه سرعت یا انرژی تغییر کنه، یه بحث فیزیکی واسه انرژیه. اوکیه؟ یعنی فرض اینو صفر نمیکنه، پس این صفر میشه. نرمال داریم، استاتیک، این صفر شد. دو الاستیک یعنی قسمت‌های دیگه تنش ما باعث دفورمیشن داخل اونا نمیشه. خب حالا بیام پایین. همونطور که گفتیم روی سطح چه اتفاقی میفته؟ روی سطح نیرویی که همیشه هست اگه یادتون باشه کلا روی سطح کامپرسیو بود، یادتونه؟ پایینش چی بود؟ میگم تنسایل. اوکی؟ جدا از اون وقتی دو تا سطح من فشار میارن چی؟ این فکر کن سطح از بالا یه فشار میاره، تو اینجا این فشار چیه؟ من فشار میارم، چه فشاری دارم میارم؟ کامپرسیو دارم فشار میارم دیگه. پس یه کامپرسیو اینجا هست. اوکیه؟ و این مهمترین قسمتی که حدس من اینه که یه سوال حتما ازش میده، یعنی حدس من این تیکه است فقط کلا. فکر کنم کل سه تا فصل این فقط اینجا این سوالو بهت بده به نظرم. اگه بخوام بکشم وقتی دو تا کانفورمال نان کانفورمال دو تا، یکی پوینته که من اینجا درسش میدم، یه دونه خدمت شما بگم لاینه که اینجا میگمش. اوکی؟ اوکیه؟ تو نان کانفورمالا پوینت، اینور چی؟ لاین. تو پوینت ها اسامپشن رو هر کی زدیم اوکی. این تیکه فقط بخوام بکشم میتونم بگم اینجا وسط این تیکه هست. ببین وسط. به نظرت اگر فقط بخوام تو این سطح نگاه کنم، بذار اینو بزرگش کنم، فقط این سطحی که فشار اومده بخوام روشو ببینم، احتمالاً قبول داری کامپرشن اینجا کلش چیه؟ کامپرشن دیگه، داره فشار میاد روش. پس اگر بخوام تنسایلو بر اساس استرس رو بر اساس آر یعنی اینجا بکشم، باید همش منفی بشه. قبول داری؟ چون کامپرشن رو همش. آره؟ حالا چون گفتیم روی اون نقطه کانتکت بیشترین فشار میاد، بیشترین کامپرشن کجاست؟ روی مرکزه. پس شکل این شکلی میشه. منفی بگیری شما اینو فکر کن منفیه کلش. ببین تا اینجا اوکی؟ یه لحظه. دو تا رو همن، این نقطه
فشار داره میاره رو هم. من میخوام رسم کنم ببینم که آقا نقطه به نقطه اینجا چه فشاری روشه. چه فشاری روشه؟ تنسایل یا کامپرشن؟ چرا کامپرشن؟ نگو الکی کامپرشن. چرا کامپرشن؟ آفرین. احسنت. عالی. پس اولین چیز اگه من بخوام استرس رو بر اساس آر تو اینجا بکشم، این یه عدد منفی میشه چون کامپرشن منفیه. خب حالا چی جوری میشه شکلش؟ کجا بیشتره کجا کمتره؟ احتمال زیاد اونجایی که وسطه، ذهنت این نیست؟ تو وسط بیشترین فشار داره میاد، هی میاد دورتر میشه، کم میشه. بذار اگه بخوام از خوشگل بکشم اینجوری میشه. صفر میشه دیگه. بقیه از وسط بیشترین جاه، ها؟ بقیه جا صفر شده. چرا صفر شده؟ فرض دوم الاستیک که میگه، یعنی داره میگه اینجوریه. میگه تو اینجا بیشترین جای این نقطه است. بیشترین کامپرشن، بقیه جا هم دیگه صفر شده دیگه. هیچ کامپرشنی بهشون، هیچ فورسی وارد نمیشه. تا اینجا اوکی؟ گرفتید؟ این سطح بود. اینجاش خیلی پیچیده است. اینو میبینی؟ میخوایم بریم زیر سطح رو ببینیم. نگاه کن شکل و دوتا رو همه. اینجا فقط روی سطح رو من گفتم. این ماده زیر سطح داره که زیر سطح چه شکلیه؟ فقط این صفحه رو میبینی؟ اینجا فقط اینجا گفتم اینجا کامپرشنه. بیشترین کامپرشن اینجا کمترینه. اینجا چیه؟ اینجا هم کامپرشنه ولی اندازش چقدره؟ چقدر فکر میکنی؟ خب میخوایم اونجا رو بدونیم. آفرین. تو میگی کمتره، یکی میگه بیشتر. گرفتید اینجا رو؟ شکلشو میخوام، شکل همین رو میخوام اینجا بکشم. تو اینجا کره چی کره میشه؟ بعد ببینیم که اونجا چی میشه. اولین چیزی که میخوام برسم بهش اینه. شما حساب کن این اصلا ایکس و وای رو ول کنم. این اینجا سطحمونه. اوکیه؟ ها؟ فکر کن من میخوام از اینجا یه چیزی بخوام یه جوری رسم کنم که شما بعد همون چیزی که هست نسبت به آر. اگه من اینو آر بذارم دی بذارم چی میشه؟ دپ. یعنی اینجا از صفر سطحه. اینجا یکه، یعنی 1 سانتی متر زیر. اوکیه؟ 2 سانتی متر، 3 سانتی متر، هرچی بیشتر میشه انگار سطح دیگه داره میایم پایین. اوکیه؟ اینجا هم وایمونه، استرس. اوکی؟ اجازه بده. این یعنی چی؟ اگر اینجا من فکر کنم گفتم اینه یه عددی، خوبه؟ یه عددی مثلا 5 مگاپاسکال. اینجا اگر اینجا بنویسم یعنی این شکلی بکشم یعنی کم شده. چرا کم شده؟ نگاه کن شکلو. استرس توی دی صفر زیاد بوده، اومده پایین سطح کم شده. ها؟ پس اگه مثلا این شکل کشیدم چی جوریه؟ یعنی از روی سطح فشاری که با استرسی که وارد شده روی سطح اینقدره. نگاه کن وقتی دی میاد پایین میری تو عمق چی میشه؟ کم میشه. برعکس بشه شما تو ذهنتون چی میشه؟ اینجوری نیست؟ هممون تو ذهنمون اینه که اینجوریه. ها؟ کامپرشن همینجوریه. کامپرشن ما یه دونه کامپرشن نداریم. خود اون نرمال خب توی XYZ داریم میبینیم. پس یادت باشه XYZ این بخوای وقتی یه F رو توی مکانیک، توی درسای مکانیک هیچ F رو نداریم. باید بنویسی FX، FY، FZ. پس میشه استرس X، استرس Y، استرس Z. همینقدر انتزاعی ببین. پس وقتی میخوای رسم کنی باید واسه Y و Z و X رسم کنی. نمیتونی بگی یه F. جفتشون یه معنی رو میده. خب فکر کن یکم کج‌تر وارد میشد. اون موقع چی؟ یعنی در هر صورت یه شکل ببین این بهش میگن F، بهش میگن این Z. یه دونه دیگه هم داره یکم فاصله داره. ببین میگن X و Y. این دوتا چیه؟ اینا همون نرمال، همون نیروهن، همون فشار، همون خدمت میگن کامپرسیویه که داره ایجاد میشه. تو دل ماده یه اتفاق میفته. یه چیزی به نام شیر اتفاق میفته دوستان. شیر.
یه شیر هی داره اتفاق میفته. خب کامپرسیو که داره اینجا مهمترین قسمت همینه. وقتی فشار میدی شیر اتفاق میفته. شیر یعنی این. شیر وقتی میخوای یه کار کنی ببین مثلا شما میخوای اینو مثلا دقیقاً من اینجوری از روی سطح اینجوریش میکنم این شیره. خب دو تا چیزو شیر رو با تو نشون میدن. سیگما رو واسه کامپرسیو و تنسایل با سیگما نشون میدن، شیر رو با تو. میبینی؟ حالا تو رو بخوام بکشم اتفاق اینم باید احتمالا همینجوری باشه دیگه، قبول دارید؟ ها؟ تو باید روی سطح زیاد باشه، وقتی هی میاد پایین کم بشه. آره؟ اول اینکه این تو از کجا اومده؟ این شیر از کجا میاد؟ دلیلش رو بهتون بگم. این کمپرسیوی که ایجاد میشه باید یه چیزی به نام تو باشه، یک فورسی باید باشه که سلف کنه، سلف اکویلیبریوم کنه. پس باید یک چیزی به نام شیر باشه که اینو صفر کنه. اوکی؟ وقتی شما یه نیرویی داری وارد میکنین تو، یه نیرویی هست، آقا یه لحظه نگاه کن دوست من. فشار میاری، یه نیرویی هست به نام شیر، صفر میکنه اینو. اوکی؟ شیر چرا ایجاد میشه دوستان؟ ببین یه لحظه کامل بذارید کنار. این سرفیس من فشار میارم، کامپرسیوه. اوکی؟ اینجا کسی مشکل داره؟ کامپرسیوه و کامپرسیو میاد تا پایین کم هم میشه. این داره اینو میگه. قبول دارید؟ این که هیچ نیست. داخل چرا اتفاق میفته دارم میگم. وقتی که فشار داری میاری یه چیزی میاد و اینو برعکسش میکنه. یه چیزی میاد و با این داره مقایسهش میکنه. خنثاش میخواد کنه. بهش میگن شیر استرس. اوکیه؟ خب شیر استرس پس تو ذهنمون اینه که احتمالاً یه چیزی مثل این از بالای سطح بیشترین باشه بیاد پایین کمترین بشه. ولی اینجوری نیست. ببین از یه جای شروع میشه چون اختلافشه. خب آفرین میگی برعکس باشه یا هر چیز، ولی اینجوری میاد اینجا دوباره میاد پایین. به این میگن تو مکس. اوکی؟ به این میگن تو مکس. اینجا تو مکس. حالا اینو برگردون. شکلی که تو PDF هست اینه. اینو بر اسب دی کشیده. اومده اینجوری کشیدتش. اینو ریورسش کن. Excuse me, do you have to last? Okay. Thank you so much. Thank you.